السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز استجاری که میبینی رنگش تغییر میوه، سکولش هم تغییر میوه. همین هست دما 2.5 این مایده که ادوبنیه میتونی که با خودت با جایی که بخوای ببری. هست با 2,000 هسته، 1,500 هسته، 3,000، 5,000 چند نوعش هسته. خلاصی که میتونی که انشاءالله که رقم های روی اکران میبینی. مترو لوبلینا و سن پترزبورگ و مسکو و یکترینبورگ بسیار جا هسته. یکی از بهترین تحفه ها، پدرکه ها به مثل کعبه نگفته نمونه که ای که میبینین 4 نوتمینه. این روغن سردانه پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم میگه به تمام دردها دوای بجز مرگ. یعنی میتونی که انشاءالله که خریداری کنین. کسی که شروطکت در میکنه، تلخت در میکنه، کسی گفتی که پا شکم درد میکنه، کسی که شکم دم میکنه، یعنی ده همه دردها به نهایت دوای خوبه. یعنی کپسولای خوردنش آسانه. یک دیم که توش نیره میبینین این حال همیست که کرفتیسته پدرشین برای مادران، برای پدران، برای کسانی که زن میگیرین، برای زنهاتون میخواین توفه کنین. یکی از بهترین توفه های یکمش همگی بینین. بسم الله. اولین چیزی که در چشم میغلطه این قرآنه. این هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. این قرآن است که مردم را یعنی راهنمایی میکنه برای راست. یعنی ببین چند رنگه های. یعنی انشالله که چی قدری که بخونین شما تون نمیزنه میتونین که بخونین. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمودن که من قرأ حرفا من کتاب الله فله حسنه والحسنه بعشر امثالها. هر کسی از کتاب الله میگه کلمه بخونه، یک حرف بخونه برای حسنه، یک حسنه مبدل به 10 میگرده. یکم قرآنه در چشم دیدین. دیگه پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم میگه دنیا شما دو چیز مثلا که دوست می‌دارم، یک از اونها خوشبوییه. دیگه مرزنه که زنده جنس این حال خوشبوییه. خب سیمش تسبیح برای ذکر کردن. الا بذکر الله تطمئن القلوب. آیا دلهای شما آرام نمیگیرن به ذکر و عبادت الله؟ بله. حسن البصری رحمت الله علیه میفرماید که فقط والحلاوه فی ثلاثه الاشیاء. میگه شما جستجو کنین لذت شیرینی حیات رو در 3 چیز. همون 3 چیزی که ما میگیم در همینجا وجود دارن. یکمش تلاوت قرآن. یکی حسن البصری رحمت الله علیه میگه که در 3 چیز. یکمش که نماز، یعنی جای نماز در اینجا وجود داره. بعد ما اشتباه میکردیم جای نماز توریتسکیه کشت خوبه دیگهش میمونم. دیمش تلاوت قرآن، سیمش ذکر. چون که الله سبحانه و تعالی میفرماید که الا بذکر الله تطمئن القلوب. آیا دلها شما آرام نمیگیرن به ذکر و عبادت الله؟ البته. خب یکم ما نماز میخوانیم، دیم تلاوت قرآن، سیم ذکر. خب الدخیل و مسواک. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم میفرماید که لولا ان اشق على امتی الى مرتهم بالسواک عند كل صلاه. میگه اگر مشقت نمیشید بر امتان من، یعنی امرشون میکردم که در هر یک نماز یعنی مسواک بکنن، یعنی به مثلی که فرضش میگردوندم. اما متاسفانه بسیار جا ما یوف کردن نمیتونیم. این حال در کارخانه ما هسته و همچنین در پدرش نی هسته. میتونید که انشالله خریداری کنین. بعضیات که ایزا میکشین این خیتون بگردونین. ما نفسی اکسلو چه بایی خیلی شما دیگه الکترونیکی در دست میمونی و در میتروهی، در اتوبوسی، در راهی، پیاده‌ای، سوارایی یا که پاساژیری در جایی که باشی انشالله که میتونی که ذکر کنی. خب اینم خامش میکنیم برای کسی که خریداری میخواد بکنه 4,000 روبل. میتونی که انشالله بیاین در مغازه ما مترو لوبلینا تگنراس 6 استراین 1 و همچنان چنان که میبینین ماشینای رشتروشک، ماشینای سرپسکنک، دیزدرن، دوخی. این دوخی های چند نوعش هسته. ماشینکو ها بگیم دارو بسیار چیز الحمدلله. قرآن الکترونی، بعد جای نمازهای الکترونی هم هستن برای انسانانی که پرستتی دارن، برای انسانانی که فرزندهاشون میخواه حروف حرف های عربی را تعلیم میده. مثال الفون ارنب، یعنی ارنب میشه زرگوش، برتقال مندرین، تفاح سیب، تعالی اینی با تو چی میگن اینجا؟ کراکدیل. روباه جمل، شتر، حصان، اسب، خیمه. خیمه داخل خیمه میگن. دجاجه، پیتوخ، مر. اصلا که میخوان یعنی تعلیم حرفای عربی را و همچنین یعنی سوره ها هم میخونن. سوره کافرون، قل یا الکافرون، کوثر، الناس، سوره عصر، العصر، فلق، قل اعوذ بالفلق، سوره الناس،
مثلا بسیاری سوره هست، سوره اخلاص، سوره فاتحه، همون سوره هایی که باید کودک تعلیم بگیره و در نماز بخونه همونا هستن. در اینجا روچکه داره، روچکه را میچخه در اونجا انشاءالله که میخونه باید نگیرون میگیره. هم در پاچش میتونی که رسومکه بنویسی، این فیله، کرکدیله. باید داروهایی که برای انسانایی که خراب میخوان فربه شوند سمیوان این حال اکثر افتایش است 500 روبل میتونید که زنگ بزنید. اپیدیوم پاستا برای انسانانی که خنکی دارن، برای انسانانی که ای جهت هم خوابگی ترقیسی میکشن برای همونها تفسیر دانشن. ای همه خوب و بهتر برای انسانانی که زنه پس این پرابلم دارن که اعصابشون خرابه. یکی از بهترین دارو که اعصابش آرام میکنه اینه. به نهایت داروی خوبه که کسی دزنه این دارو بخور سر از اعصاب دارو میشه دیگه نیروی چیز نمیکنه. این دولینی نمیخیزه. اگر زنه گفت یا دکتر سر چهارمغ بشکنه کن برای زن دیم گفتگی دیگه هیچ که هیچی نمیگه. تو ایست اعصاب داروم است. با هم خودی چی گفته سمه سبا کم دارو زگی. الله نگهبان تماشه. مثلا بسیار نوع دارو هستی برای طلبات دیل ختان میتونه که چی کنی؟ قرآن اکثر هفته سن فاز. قرآن اکثر هفته سن چون که حاجی گفت اکثر هفته سن ورتل القرآن ترتیلا. شما قرآن را به تمام نازکی‌هاش بخونی، یعنی با تجوید تلاوتش بکنیم. چون که میبینید قرآن تجویدیه زرد شما تو نمیزنه. یک درجه تجوید نوشتگیه به زبان روسی هم به زبان تتری، یعنی کسی ازبکی را بدونه تتری کم میفهمه. خب نرخش 500 روبل برای رمضان بگیرین تو اینکه روز قیامت انشاءالله که قرآن شفاعتگر باشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اقرأوا القرآن فإنه یأتی یوم القیامت شفیعا لاصحابه. قرآن را میگه شما بخونین و تلاوت بکنین بدرسی که قرآن روز قیامت شفاعتگر می باشد برای صاحبش، برای آن شخصی که را تلاوت کرده به در دنیا. و هم خاطر بگیرین انشاءالله در رمضان با قدر استطاعت حرکت میکنیم در افیر تا اینکه قرآن پول بخونیم. اگر همینجا باشیم خداوند قوت ممته و با دعا باشین. دیدین هم در همه شهرها هستن، مسکو، سن پترزبورگ، یکترینبورگ. همچنان که رقم هایی که میبینیم مسکو 92 دستفکه داریم میتونیم که بالوبا جا روان کنیم با واسطه پوچته روسیه. خب همچنان دعای شیک بین هر دو خوبان خدمت استفاده میبریم. خب با دیگر روانش کنین. باقی در امان الله باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.